قرار نیست همه چیز را تو درست کنی. اما وقتی یک مشکل طول می‌کشد، کم کم طوری زندگی می‌کنیم که انگار همه چیز فقط به ما بستگی دارد. بیشتر فکر می‌کنیم، بیشتر تلاش می‌کنیم و حتی چیزی را که از اختیارمان بیرون است، باز هم روی دوش خودمان نگه می‌داریم. اگر این روزها از حمل چنین باری خسته شده‌ای، مولانا حکایتی دارد که یک مرز مهم را روشن می‌کند. کجا باید تلاش کنی و کجا باید اعتماد کنی. و شاید معنای توکل و انشاءالله را هم برایت روشن‌تر کند. این روایت بازآفرینی ساده‌ای بر اساس آغاز حکایت پادشاه و کنیزک در دفتر اول مثنوی مولاناست. مولانا از همان اول می‌گوید این قصه فقط درباره آدم‌های گذشته نیست. حقیقت این داستان حال و روز خود ماست. در زمانهای دور پادشاهی زندگی می‌کرد. هم قدرت دنیایی داشت و هم اهل دین و معنویت بود. یک روز همراه نزدیکانش برای شکار بیرون رفت. در راه کنیزکی دید. چنان به او دل بست که با وجود تاج و تختش در دل غلام آن کنیز شد. جانش مثل پرنده‌ای در قفس بیتاب بود. پس مال زیادی داد و کنیزک را خرید. از بودن او خوشحال شد. اما از قضا همان کنیزک بعد از مدتی بیمار شد. مولانا اینجا دو تصویر ساده می آورد. مردی خر داشت اما پالان نداشت. وقتی پالان پیدا کرد، گرگ خرش را برد. مرد دیگری کوزه داشت اما آب پیدا نمی کرد. وقتی به آب رسید، کوزه شکست. یعنی زندگی همیشه مطابق خواسته ما کنار هم قرار نمی گیرد. پادشاه تازه به خواسته‌اش رسیده بود، اما حالا داشت کنیزک را از دست می داد. پس از هر طرف پزشکان را جمع کرد. با آنها گفت جان من و جان این کنیز هر دو در دست شماست. جان خودم مهم نیست. او برای من از جانم عزیزتر است. درد او مرا هم دردمند کرده و خوب شدن او درمان من است. بعد قول داد هر کس او را درمان کند گنج و ثروت فراوانی به دست بیاورد. پزشکان گفتند با همه توان تلاش می‌کنیم. دانسته هایمان را روی هم می‌گذاریم و با هم برای درمان او کار می‌کنیم. تا اینجا حرفشان درست بود. اما چند لحظه بعد چیزی گفتند که حال واقعی دلشان را نشان داد. گفتند هر کدام از ما مثل مسیح می‌تواند یک جهان را درمان کند. فکر می‌کردند مرهم هر دردی در دست آنهاست. نگفتند ما هرچه بلدیم انجام می‌دهیم، اما همه علتها و نتیجه‌ها در اختیار ما نیست. با اطمینان گفتند درمان این درد در دست ماست. مشکل علم آنها نبود. مشکل این بود که به علم محدود خودشان اطمینان نامحدود پیدا کرده بودند. مولانا می‌گوید آنها از روی غرور انشاءالله نگفتند. اما بلافاصله روشن می‌کند که منظورش فقط گفتن یک کلمه نیست. ممکن است کسی بارها بگوید انشاءالله، اما در دلش هنوز فکر کند همه چیز فقط به توان خودش بستگی دارد. و ممکن است کسی این کلمه را نگوید، اما در دل بداند که دانش انسان محدود است. انشاءالله یعنی اگر این کار با مشیت الهی هماهنگ باشد. یعنی در چارچوب قانونها و نظم تغییر ناپذیری باشد که خداوند در جهان قرار داده است. این یعنی هیچ نتیجه‌ای بیرون از مشیت الهی و قانونهای ثابت خداوند شکل نمی‌گیرد. نه اینکه خدا برای هر کس نتیجه‌ای را از قبل تعیین کرده باشد. پزشکان بخشی از علم درمان را می‌دانستند، اما همه علتها را نمی‌شناختند. و درست از همینجا همه چیز برخلاف انتظار پیش رفت. پزشکان درمان را شروع کردند، دارو دادند، راه‌های مختلف را امتحان کردند. اما هر چه کردند حال کنیزک بدتر شد. آنقدر ضعیف شد که مولانا او را به باریکی یک تار مو تشبیه می‌کند. پادشاه هم آنقدر گریه کرد که اشکش مثل جوی آب روان بود. داروها نتیجه برعکس می‌دادند. شربتی که باید صفرا را کم می کرد، آن را بیشتر کرد. روغنی که باید خشکی را کمتر می کرد، خشکی را بیشتر کرد. داروی دیگری هم گرفتگی تازه‌ای به وجود آورد. انگار آب به جای خاموش کردن آتش مثل نفت شعله را بیشتر می کرد. علم پزشکان بی ارزش نبود، اما کامل هم نبود.
و غرور نمی‌گذاشت ناتوانی خودشان را ببینند. پادشاه هم هر کاری بلد بود انجام داده بود. پزشک آورده بود، دارو و ثروت فراهم کرده بود، اما هیچ کدام جواب نداده بود. فهمید نمی‌تواند به بیماری فرمان بدهد که تمام شود. نمی‌تواند با پول سلامتی بخرد و نمی‌تواند نتیجه را مجبور کند مطابق خواسته او پیش برود. اما شکست پزشکان پایان حکایت نبود. همین درماندگی قرار بود پادشاه را به دری برساند که تا آن لحظه ندیده بود. وقتی ناتوانی پزشکان را دید، پا برهنه به طرف مسجد دوید. به محراب رفت، سر به سجده گذاشت. با آنقدر گریه کرد که جای سجدهش از اشک خیس شد. مردی که همه در برابرش سرخم می کردند، حالا خودش در برابر خدا سرخم کرده بود. آنقدر در دعا غرق شد که مقام و قدرتش را فراموش کرد. وقتی آرامتر شد گفت: خدایا، کمترین بخشش تو از تمام این دنیا بزرگتر است. من چه چیزی برایت بگویم؟ وقتی تو از رازهای نگفته دلم خبر داری، تو همیشه پناه نیازهای ما بودی، اما ما باز هم راه را اشتباه رفتیم. پادشاه نگفت تلاش کردن اشتباه بود. فهمید اشتباهش این بود که به وسیله ها تکیه کرده، اما مشیت و قانونهای خداوند را در نظر نگرفته است. بعد گفت: خدایا، میدانم تو از راز دلم با خبری، اما خواستم را با زبان هم میگویم. دعا برای باخبر کردن خدا نیست. دعا برای این است که خودمان دوباره یادمان بیاید تنها نیستیم. همه علتها را نمیشناسیم و همه بار روی دوش ما نیست. پادشاه از ته دل دعا کرد و مولانا میگوید وقتی فریادش از عمق جان بلند شد، دریای رحمت خدا به جوش آمد. هنوز کنیزک خوب نشده بود، اما همان شب نشانه‌ای پیدا شد که می گفت راه حل فقط در دانسته های پزشکان قبلی خلاصه نمی شود. پادشاه میان گریه ها خوابش برد. در خواب پیر دانایی را دید. به او مژده داده شد که فردا مرد غریبه ای از راه می رسد. درمانگری دانا، درستکار و قابل اعتماد. کسی که در کارش می توان نشانی از قدرت خدا و هماهنگی با قانونهای او دید. صبح شد. پادشاه در جای بلندی ایستاد و چشم به راه ماند. آیا آنچه در خواب دیده بود واقعاً از راه می رسید؟ بعد از مدتی مردی را دید که آرام آرام نزدیک می شد. در میان سایه ها مثل نوری روشن بود. از دور مثل هلال ماه به نظر می رسید. انگار هم واقعی بود و هم شبیه تصویری از خواب. مولانا اینجا کوتاه از خیال حرف می زند. خیلی از جنگ‌ها، آشتی‌ها، افتخارها و شرمندگی‌های ما از تصویری شروع می‌شوند که در ذهنمان ساخته‌ایم. اما بعضی تصویرهای روشندل می‌توانند نشانی از حقیقت باشند. پادشاه همان چهره‌ای را دید که شب قبل در خواب دیده بود. مطمئن شد این همان مهمان است. منتظر نگهبانان نماند. خودش جلو رفت و از او استقبال کرد. انگار جان آن دو از قبل همدیگر را می‌شناخت. پادشاه فهمید شاید کسی که واقعاً باید پیدا می‌کرد همین راهنما بود. گفت یک اتفاق راه را برای اتفاقی دیگر باز می‌کند. بیماری کنیزک او را به درماندگی رساند. درماندگی او را به سجده رساند و سجده چشمش را به راهی باز کرد که پیش از آن نمی‌دید. با احترام خودش را مثل عمر در خدمت پیامبر دانست. یعنی گفت با تمام وجود آماده‌ام کمک بگیرم و آنچه لازم است انجام بدم. اما یک سوال مهم هنوز مانده است. اگر قرار بود پادشاه فقط دعا کند، چرا مولانا دوباره یک پزشک وارد داستان می کند؟ چون توکل کنار گذاشتن علم و تلاش نیست. توکل یعنی از وسیله ها استفاده کنیم، اما وسیله را صاحب همه قدرت ندانیم. پزشک، دارو، مشورت و تجربه ارزشمندند، اما نتیجه در چارچوب مشیت الهی و قانونهای ثابت خداوند شکل می‌گیرد. پزشکان اول دانش داشتند، اما خیال کردند دانششان کامل است. درمانگر تازه هم دانش داشت، اما خودش را جدا از آن نظم بزرگ نمی‌دید. این همان مرزی است که حکایت نشان می‌دهد. کجا باید تلاش کنیم و کجا باید اعتماد کنیم؟ اگر بیماریم باید به پزشک مراجعه کنیم.
اگر دنبال کاریم باید یاد بگیریم و تلاش کنیم. اگر اشتباه کرده ایم باید جبران کنیم. اینها سهم ماست. اما نمیتوانیم بدن را مجبور کنیم فوراً خوب شود. نمیتوانیم دل کسی را مجبور کنیم تغییر کند و نمیتوانیم همه درهای بسته را خودمان باز کنیم. وقتی سهمت را انجام داده ای اما باز هم شب و روز خودت را سرزنش می کنی، داری باری را حمل می کنی که برای شانه های تو ساخته نشده است. قرار نیست همه چیز را تو درست کنی. تو مسئول قدم برداشتن هستی، نه کنترل تمام نتیجه ها. سپردن به خدا یعنی بپذیری تو همه علتها را نمی بینی. اما هیچ علتی از علم خداوند بیرون نیست. شاید امروز مسئله‌ای داری که فکرت را خسته کرده است. از خودت بپرس چه کاری واقعاً از دست من برمی آید؟ همان را با دقت، صداقت و کمک گرفتن از آدم‌های آگاه انجام بده. بعد بپرس کدام بخش دیگر در کنترل من نیست؟ دل یک نفر، نتیجه درمان، اتفاق فردا، زمان باز شدن یک راه. همان بخش را به خدا بسپار. هر بار ترس برگشت دوباره بسپار. بگو خدایا من سهم خودم را انجام میدم، اما این بخش از توان و فهم من بیرون است. من همه راه ها را نمی شناسم، اما تو همه قانون ها و علت ها را می دانی. کمکم کن به جای حمل کردن بار فردا به مشیت و نظم تغییر ناپذیر تو اعتماد کنم. ممکن است همان راهی که می خواهیم باز شود. ممکن است راه دیگری وجود داشته باشد که هنوز آن را نمی بینیم. و گاهی پیش از تغییر شرایط درک ما عمیق‌تر می شود و دلمان آرامتر. ما فقط بخش کوچکی از داستان را می بینیم. خدا همه قانونها، علتها و نتیجه ها را می داند. پادشاه فکر می کرد فقط باید داروی درست را پیدا کند. اما ریشه بیماری و راه درمان از علم خداوند بیرون نبود. شاید برای مسئله تو هم راهی وجود داشته باشد که هنوز نمی بینی. ندانستن تو به معنی نبودن راه نیست. سهمت را با صداقت انجام بده. بعد باور کن آنچه از فهم و کنترل تو بیرون است از علم و مشیت خداوند بیرون نیست. خدایا به ما عقل بده تا مسئولیت خودمان را درست انجام بدهیم و فروتنی بده تا خیال نکنیم همه نتیجه ها در اختیار ماست. کمکمان کن از دانش، تجربه و مشورت استفاده کنیم، اما مشیت و قانونهای تغییر ناپذیر تو را فراموش نکنیم. وقتی راه را نمی بینیم یادمان بیاور که ندانستن ما به معنی نبودن راه نیست. وقتی نتیجه از کنترل ما بیرون می رود کمکمان کن خودمان را زیر بار چیزی که توان حملش را نداریم نشکنیم. به ما ایمان بده که آنچه از فهم ما بیرون است از علم تو بیرون نیست و کمکمان کن سهم خودمان را با صداقت انجام بدهیم و باقی را با آرامش به مشیت تو بسپاریم. آمین.